مانده پا بر صحن این کاشانم میگویم سلام، بر همه پیر و جوان شادانه میگویم سلام. با محبت، با صداقت، با دلی پر از وفا هم به مهمانان و صاحب خانه میگویم سلام. بشا نفس و نفس تمام است، هر جا که روی اول سلام است. سلام و درود پایان سر حرکت شما باد مادران و خواهران، برادران و دادران که امروز بر توی خرسندی اهل این خاندان، این عائله بزرگی که امروز فرزند جگربند خیش را به شاهراه زندگی گسیل میکنند. بختیار جان و گلروس نازنینشان لطیفه بانو قدم رنجه نمودید. قدم های هر یکایک شما را به این کاشانه پر از مهر و محبت، به این کاشانه پر از نور و ضیا و توی خرسندی مادر گرامی قدر اپای شیرین ما و خاندان عائله بزرگی اسمت‌ها خوش آمدید گفتن، نور دیده تاج بر سر میفرمایید. و چون امروز اهل خاندان صنعت ما را، هنر ما را قدر نموده و اهل طرف را تحت راهبری بلبل گویای خطلان زمین سلیم جان لایق دعوت نمودند، امروز در خدمت شما هستیم. به خاطر بزرگی مادر مهربان که احترام و صمیمیت به اهل هنر دارند، ما اهل طرف در خدمت اهل خاندان تحت راهبری استاد عزیز و ارجمند، راهبر ژورنالیستان جوان تاجیکستان استاد سنگ مراد شریف در خدمت شما هستیم. اگر سخن تبریکاتی باشد مرحمت بیایند، میتونند نمایششون خیر کرده باشند، بعضی نظر و حسن آغاز بخشید. گفتنی هستم که در آن جایی که تار و چنگ عود است، در آنجا شادمانی بی حدود است. بزن مطرب نوای تا برقصیم که اکنون نوبت رقص و سرود است. چنین شبها شب قدر است ما را، هلال دیگران بدر است ما را. شب کان دلبری عیار با ماست نه یک شب، صد شب قدر است ما را. بگیردی ما حوادث ره ندارد، فراغ از حادث دهر است ما را. دوری کن در دو عالم می نخونجد، فتاده در دلی بحر است ما را. همه عالم بسان شمس تبریز و زیر سایه چتر است ما را. مطربا چنگ بزن عهدی دو گل بسته شود، دو گلی تازه به هم آید و گل دسته شود. برسد نغمه و آهنگی تو بر اوج فلک، زهره و ماه بر رقص آید و زان خسته شود. همه را مست کند صوت و نوای خوشی تو، قدحی غصه و غم افتد و بشکسته شود. مطربا بهر دو گل صوت دلانگیز نواز که در این خانه چنین تنتنه پیوسته شود. سلیم جان الهی در خدمت ما و شما ای بنده های خدا. مرحبا. بهارم می‌رسیدم، سرودی ابر باران می‌شنیدم، و مثل خوشهایی داد می‌گندم و پیش پایکان سر می‌کشیدم، خوشهایی داری گندم و پیشی پایکان سر میکشیدم. باران اگر بیبارد زمین گل میکارد، باران اگر بیباردی زمین گل میکارد، پرنده ها بیخوانند سرود زمزمه، پرنده ها بیخوانند سرود زمزمه.
انجامشی کارگری بهر یه کاری مویم زاگردی نگردی بالا زمین گل میکارم برو نگردی بالا زمین گل میکارم پرنده ها بخوانم سرودی صد هزارم پرنده ها بخوانم سرودی صد هزارم ستاره های سلوی ناز می سفر کنه مادر بیرزه مادری جان منای ایره تو چی